خب دوستان عزیز، حالا میریم فرا میگیریم که چطور یک جمله مثبت به سوالیه منفی و منفی سوالیه تبدیل کنیم. در قدم نخست روی موضوع سوالیه نمودن جملات مثبت در زمان حال جاری میپردازیم. خب ما یک ساختار داریم از سوالیه نمودن در زمان حال جاری که عبارتند از to be verb، یعنی فعل کمکی am as are plus subject فاعل ما plus verb ing فعل اصلی ما plus complement تکمیل کننده ما و هم plus question mark علامه سوال. خب قبل از اینکه به این مثال ها بپردازم میخواهم دو نکته را به عرض شما عزیزان برسانم. نکته اول این که هر زمانی که شما جمله مثبت به سوالیه تبدیل میکنین حرف اول آن را بزرگ نوشته کنید. یک. نکته دوم است دوستان عزیز، هر زمانی که جمله سوالیه را تحریر میکنید یا مینویسید در اخیر آن علامه question mark یا علامه سوالی را بنویسید. حالا میریم مثال ها را بررسی میکنیم. در مثال اول داریم جمله مثبت ما We are playing football. ما در حال بازی کردن فوتبال هستیم. این یک جمله مثبت است. میخوایم این سوالیه کنیم. سوالیه چطور میشه دوستان عزیز؟ To be verb ما در این جمله are است. are سر جمله قرار میدیم. حرف اول آن بزرگ. بعد سابجکت تون که we است در جای to be verb قرارش میده. درست؟ مانند این مثال Are we playing football؟ آیا ما در حال بازی کردن فوتبال هستیم؟ اگر جواب شما مثبت بود Yes we are. اگر جواب منفی بود No we are not. مثال دوم داریم I am teaching now. من در حال تدریس نمودن هستم یا در حال تدریس کردن هستم. پس اگر بخوایم این جمله را به سوالیه تبدیل کنیم فعل کمکی ما در اینجا چی است؟ am است. am سر جمله قرار میدیم. am جایش با I چی میکنیم؟ با سابجکت تعویض میکنیم. مانند این مثال Am I teaching now؟ آیا من در حال تدریس کردن هستم؟ اگر جواب مثبت باشه Yes I am. اگر جواب منفی باشه No I'm not. خب بخش سوالیه کردن خوبتر فهمیدیم. حالا میریم به فرمول منفی در زمان حال جاری میپردازیم. ما فرمول منفی در زمان حال جاری داریم subject plus to be verb plus not plus verb ing plus complement. در اینجا بعد از فعل کمکی خود تنها not استفاده میکنیم. مانند مثال اول She is not working. او در حال کار کردن نیست. جمله دوم ما چی میگه؟ They are not eating now. آنها در حال خوردن نیستند. بخش سوالی یا سوالیه و منفی را به شکل خوبتر و بهتر فهمیدیم. حالا میریم به آخرین مرحله برای تبدیل نمودن جملات مثبت به منفی سوالیه میپردازیم. در منفی سوالیه چی کار میکنیم؟ To be verb یعنی فعل کمکی ما am as are. هر فعل کمکی که در جمله داشته باشه سر جمله قرار میدیم، بعدش not اضافه میکنیم، بعدش subject verb ing plus complement plus question mark. مانند مثال های زید Are not we watching TV now؟ آیا ما در حال تماشا کردن تلویزیون نیستیم؟ اگر جواب مثبت باشه Yes we are. اگر منفی باشه No we are not. جمله دوم Is not he playing chess now؟ آیا او پسر یا او مرد در حال بازی کردن شطرنج نیست؟ اگر جواب مثبت باشه Yes he is. اگر منفی باشه No he is not. خب دوستان عزیز این بخش هم فرا گرفتیم. حالا میریم بخش قوانین تبدیل